به نور خدا به بهانه بارش باران. سلام، من میلاد هستم و شما شنونده قسمت دوم پادکست دهرناب هستید با صدای دلنشین مسعود قربانی عزیز. در این پادکست قدم به دنیای بارانی کوهستان می‌گذاریم، جایی که صدای باران همچون نجوای دلهای عاشق است، همراه با یار در دل طبیعت. لحظه‌های ناب باریدن را به چشم می‌بینیم، خطراتی که گویی رازهای ناگفته را بر سنگ‌های خسته کوهستان جاری می‌کنند. میان این همه زیبایی و سکوت، آرامشی عمیق را به قلبمان هدیه می‌دهیم. داستانی از عشق، سفر و غرق شدن در خویش زیر چتر سخاوت باران. ببار ای نم نم باران، ببار ای نم نم باران. گل صورتی اندیشه های سالهای عاشقیم سلام. ساعت به ظهر نزدیک می شود و باران بوی تندتری به خودش گرفته. قطره‌های باران چون سربازان از جنگ برگشته مشتاقانه خودشان را به آغوش خاک می سپارند. به انگار فرسنگ‌ها با این همه مهربانی فاصله داشتند. شایدم فراموش کردند که روزی از روی همین زمین به آسمان رفتند، درست مثل تو که فراموش کرده ای چه روزهایی که در کنار یکدیگر بوده ایم و تا چه اندازه به هم وابسته. بگذار یادآوری کنم، یادت هست آن روز بارانی را، اولین باری که عشق زیر پوستت مور مور می کرد، اولین باری که لبهایت از مزه باران آکنده بود و ما شرمگین و یخزده اولین معصیت تمام عمرمان را انجام دادیم و گناه بزرگ بوسیدن را در حضور خدا انجام دادیم. ابرها تندتر باریدند و تمام موهای خرمایی رنگت حیث باران دم ظهری شد. یادت هست با هم راه افتادیم و از کوچه باغ‌های قشنگ روستا گذشتیم و در دامنه کوه‌های نمدار و پر از مهربانی قدم زنان تا آستانه اولین آبشار رها شده از کوه پیش رفتیم. آن روز آغاز یک با هم بودن‌های پر از تنهایی بود. ابر می‌بارد و من میشوم از یار جدا. تو هراسان و عاشق و من ترسو و عاشق‌تر. سوزندگی آتش درونم به بیرون سرایت می‌کرد. مستر از درویش شوریده بختی بودیم که در حال تکرار یاهوهای خود بود. چه حرمتی دارد این عشق. از گلوی آب جاری باران گلویی تازه کردیم. یادم هست که آب باران به خواهش‌های عمیق آتش‌های درونمان سردی مضاعفی داد. حالا انگار دارم خواب دیشب را برایت روایت می‌کنم. اما آن روز باران مرا دیوانه‌وار از خانه خود به سمت تحقق تمام رویاهای با تو بودن آورد. شاید از قصد پریشان کردن من آن جامعه صورتی رنگ را پوشیده بودی و موهای شلالت را از گونه‌هایت آویزان کرده بودی. اما ای کاش همه خطوط قرمز آدمی یک باره شکسته نشود. تو که می‌خواستی پس از چند سال همه آرزوهای مرا در دفتر خاطرات زندگیت نابود کنی، چرا به سراغم آمدی؟ چرا مرا به معصیت در زیر باران خدا دعوت کردی؟ چرا لبهای باران خوردن گذاشتی؟ به هزاران چرای دیگر حاضرم شرط ببندم آن روز شیرین را تو رقم زدی و تلخترین روز زندگیم را نیز تو رقم زدی. حالا هر وقت باران بیاید تو با همه خاطرات آن روز دوباره در ذهنم تداعی میشوی و دلبستگیم را افزونتر میکنی. بگذار به بهانه بارش باران امروز هم به چشمانت سلامی از سر کلافگی و سردرگمی کنم. مسافر دیوانه زندگی من، مسافر قشنگ آن روزهای بارانی، مسافر آویزان از تمام خاطرات من، سلام. خدا کند که هنوز به رنگ صورتی و روز بارانی ایمان داشته باشی و کوچه باغ‌های تنهایی من را بخوانی و بدانی که از مزه گس لبهایت در زیر باران چه لذتی بردم. گل‌های همان باغچه حالا گل کردند و آواز گم شده در دل کوه حالا به گوش من منعکس می شود و من تنهای تنها در این روز بارانی به تولد عشق 14 سالگیت آمدم.
و رقص درهم درختان با وزش باد بی ملاحظه حضور من جنون و دیوانگی می آورد. میدانی هیچ درختی از بالا رفتن دامنش هراسی ندارد و پروانه ها ترسی از بوسیدن بهترین غنچه ها در دلشان نیست. میخواهم آتش فراهم کنم، درست همانجا، اما غمی عمیق، غمی جانکا، اندوهی مهربان مرا به اشغال خود در می آورد. آتش بزن مرا، بسوزان و زنده کن تا سکوت تلخ خودم را با شعله آتشی به گوش کوه برسانم، شاید انعکاسی از آن روزها تجسم کنم. باران آبان ماه همیشه در مناطق گرمسیری سر ناسازگاری دارد. گرچه گاهی آرام است، اما زمانی به تندی رگبار می شود. بگذار بنویسم که از سر و روی کوه آبهای زیادی آویزان شدند، بی پروای سقوط. آتش روشن می شود و دل من سوخته تر از قبل به جای خالی نگاری می نگرد که سرزده پا به درونم گذاشت و آگاهانه همه آرزوهایم را در خودش جمع کرد و شبی دزدانه پا به فرار گذاشت تا هرگز من به گرد گامهایش نرسم. نسیمی می آید و آتش را در ورودی همان غاری که روزهای بارانی محل جولان اندیشه هایمان بود سوزنده تر می کند. اشک و لبخندی بی معنی و شاید معنادار مهمان این لحظه هایم می شود. آهسته دست روی شانه هایم گذاشتی. یادت هست من برایت آیکو می خواندم و کنار آتش خواب می رفتی؟ وقتی بیدار شدی گفتی این دیگر چه قالبی است. من گفتم کوتاه اما اثرگذار، درست مثل یک بوسه آبدار و دیگر هیچ. گفتی پاشو، باید برویم. گفتم لعنت به این شعر که تو را بیدار برای رفتن کرد و تو خندیدی بلند و بی‌پروا. باران می آمد و بدون چتر راهی فردا شدن عشق من به تو را با خطرات جدی مواجه می کرد. دختر بی قافیه شعر من باران بود، به واژه‌های مرده و در کما رفته را دوباره زنده می کرد. باران مرا لبریز از بودن و ماندن و عشق ورزیدن می کند. برگ‌ها زندانی حضور درختان می شوند و من لنگان می خواستم پا در کفش دخترک صورتی پوش و باران خورده شهر بکنم. این کفش انگار برای من گشاد بود، اما خیلی دیر فهمیدم که هوای عشق دو نفره من بدجور طوفانی است. من در دوراهی ماندن و رفتن ناجوان مردانه گیر کرده بودم. انگار که من پریشان به دنیا آمده بودم و هراسانی تمام لحظه هایم را پر می کرد. می خواستم ماه را به آغوش بکشم در حوضی از آب، اما تا دست دراز می کردم صورت ماه زخمی ورود دستانم می شد و من غمگین بر سر حوض زندگی می نشستم تا دوباره آب آرام شود. چشمهایم از دیدنش سیر نمی شد. آرام نشستم اما آرام نیستم. عمیقاً در خود فرو رفتم، اما کسی نیست که این یوسف فرو رفته در چاه خاطرات را نجات بدهد. میروم به باغچه خیالم نگاهی دوباره بیاندازم. هر کجا که میروم دوباره به تو میرسم. ببین چگونه مرا میکشی و میکشی. حالا دیگر غصه مرا زمینگیر کرد، اما با این باران سر زغری نشاطی دوباره برمی‌انگیزد. خدا یارت باشد اگر به دیدن من آمدی کمی باران و جامه صورتی رنگ و موهای خرمایی و کمی 14 سالگی بیاور. میخواهم از نو با هم تا آن سوی کوههای تنهایی برویم و بار دیگر از آن کوچه عبور کنیم. دیگر ترسی از صدای باد و شرشر آبها ندارم. فقط تو بیا.